каждум و сангпушт با هم یک زمان عهد ببسته شدن یاری جان. هر دو شده مایلی سیر و سفر، سخت ببستند در این ره کمر. سرسری ره لاف زده گژدمک، لاف زده قاف زده گژدمک. گفت منم بر تو بسی مهربان، گر تو تنی من به تو مانندی جان. رود پدید آمد و گژدم رمید، چون که در آن راه گذر را ندید. گفت رفیقش چی شده ای آشنا؟ حال تو دیگر شد و سستی چرا؟ میگذرانم تو را از این آب زود، فرق ندارد بر هم خشک و رود. زود بشد آن بر سنگپوش سوار، مثل گرانباری ملالت بیار. گژدمی بدکاره آلوده پی، نیش بزد چند پیاپی به وی. تیغ وی را شنیده سنگپوشت گفت چرا میکنی کاری درشت؟ گفت باشد نیش زدن خصلتم، خصلتی همزاد و کهن عادتم. کس بتوان نوش می مر کرد، عادتی دیرین نتوان تر کرد. گفت رفیقش مکن کاری بد، نیش تو آرد به کس آزاری بد. کار نکرد پند با نابکار، باز بیزد نیش و نشد برقرار. آخری دم غوطه بیزد سنگپوشت، غرق بشد گژدمی زشت و درشت. حیث از این قصه براری نکو، از کسی ناجنس رفاقت مجو.